Hello lovely students, how are you? I hope you are doing great. Welcome to our channel English with شمس رحمان صفی. سلام شاگردان عزیز، امید که جور و صحتمند باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. یک بار دیگر خوش آمدید به چنلمون English with شمس رحمان صفی با یک ویدیوی دیگر درباره adjectives یا هم صفات. شاگردان عزیز، ما در ویدیوی قبلیمون adjectives یا صفات را مختیم و این را مختیم که چطور میتونیم adjectives یا صفات را در یک جمله استفاده کنیم تا یک اسم یا یک ضمیر را معرفی یا توصیف کنیم. در این ویدیو ما درباره اولین نوع adjective یا صفت صحبت میکنیم. در این ویدیو ما possessive adjectives یا صفات ملکی را میآموزیم. در نخست ما این را میآموزیم که چطور میتونیم possessive adjectives یا صفات ملکی را در یک جمله استفاده کنیم. بعدش این را میآموزیم که possessive adjectives یا صفات ملکی در لسان انگلیسی کدام هستند و در اخیر ویدیو ما درباره فرق بین possessive adjectives و همچنان possessive pronouns صحبت میکنیم. البته درباره possessive pronouns ما در سلسله از ویدیوها درباره pronouns صحبت کردیم، یعنی ما possessive pronouns با جزئیات کامل آموختیم. اگر تا حال او ویدیو را درباره possessive pronouns تماشا نکردین، میتونین به چینل برین، ویدیو را درباره possessive pronouns تماشا کنین تا این ویدیو که درباره possessive adjectives است به درستی یاد بگیرین. حالا بیاین که درس خود را درباره possessive adjectives یا هم صفات ملکی آغاز کنیم. خب possessive adjectives صفات ملکی معنا میتن. صفات ملکی They show possession or ownership. در لسان انگلیسی possessive adjectives صفات ملکی بر ما possession یا هم ownership نشان میدن. یعنی ما possessive adjectives استفاده میکنیم در یک جمله تا ملکیت و مالکیت نشان بدیم، تا این نشان بدیم که چی مال چه کسی است. هر زمانی که در لسان انگلیسی میخواستین ملکیت و مالکیت نشان بدین، possession و ownership نشان بدین، شما میتونین possessive adjectives یا صفات ملکی را استفاده کنین. یا میگیم they always come before nouns they modify. ما possessive adjectives همیشه قبل از اسم های استفاده میکنیم که اونا را modify میکنن. به این منظور که ما possessive adjectives یا صفات ملکی را همیشه قبل از یک اسم استفاده میکنیم. possessive adjectives قبل از یک اسم میآید و اسم modify میکنه، یعنی درباره اسم بیشتر معلومات میده، اسم توصیف میکنه. به طور مثال میگیم This is my book. خب این کتاب من است. در این جمله my یک possessive adjective است و قبل از اسم book آمده. در اینجا my از من معنا میده. This is my book. این کتاب از من است یا این کتاب من است. در اینجا my یک possessive adjective است که بر ما possession یا ownership نشان داده، ملکیت یا مالکیت نشان داده. در اینجا قبل از اسم استفاده شده، اسم modify میکنه و بر ما ملکیت یا مالکیت نشان میده. ما گفتیم که possessive adjective صفات ملکی they show possession or ownership in a sentence. اینها بر ما ملکیت یا مالکیت در یک جمله نشان میدن. در اینجا my از من معنا میده و ملکیت و مالکیت نشان میده. This is my book. این کتاب من است. این کتاب از کی است؟ این کتاب از من است. My possessive adjective است که بر ما possession یا ownership نشان میده. گفتیم که they always come before nouns they modify. possessive adjectives همیشه قبل از اسم های میآید که اونا را توصیف میکنه که درباره آنها بیشتر معلومات میده. در اینجا my قبل از book استفاده شده. خب در اینجا گفتیم که my book کتاب من معنا میده. در اینجا my بر ما ملکیت و مالکیت نشان میده، قبل از اسم استفاده شده و book چی میکنه؟ توصیف میکنه. در مثال بعدی میتونیم بگوییم Your car is very nice. موتر شما خیلی زیباست. در اینجا possessive adjective ما your است، یعنی صفت ملکی ما your است. your از شما معنا میده. your car موتر شما. در اینجا your possession یا ownership نشان میده و همچنان your قبل از اسم استفاده شده. your car. my از من معنا میده. your از شما معنا میده. my book
کتاب من معنا میده. your car موتر شما معنا میده. در اینجا my و your possessive adjectives صفات ملکی هستند. قبل از اسمهای book و کار استفاده شدن و بر ما possession یا هم ownership نشان میتن. بر ما ملکیت یا مالکیت نشان میتن. پس به طور ساده میتونیم بگوییم که possessive adjective صفات ملکی در لسان انگلیسی بر ما ملکیت و مالکیت نشان میتن و همیشه قبل از یک اسم استفاده میشن. قبل از اسم های استفاده میشن که اونا رو چی میکنن؟ معرفی یا توصیف میکنن. حالا بیاین بیاموزیم که در لسان انگلیسی ما چند دانه possessive adjectives داریم و اینا رو چطور میتونیم در جملات استفاده کنیم. در لسان انگلیسی ما 7 دانه possessive adjectives یا صفات ملکی داریم که عبارتند از my, your, his, its, her, our و their می باشن. اینا در لسان انگلیسی possessive adjectives یا هم صفات ملکی هستند. اینا را ما همیشه قبل از یک اسم استفاده می کنیم تا ملکیت و مالکیت نشان بدیم. خب در اینجا my از من معنا میده. my از من. به طور مثال my marker, my car, my house. For example, my house is very expensive. خانه من خیلی زیاد قیمتی است. در اینجا my possessive adjective است که قبل از house استفاده شده و ملکیت و مالکیت نشان میده. My house خانه من. My house is very expensive. خانه من خیلی قیمتی است. خانه کی؟ خانه من. پس my از من معنا میده و قبل از یک اسم استفاده میشه تا ملکیت و مالکیت نشان بده. Your از شما معنا میده. Your از شما. For example, your car, your house, your kitchen, your dog. به طور مثال میگیم Is this your car? آیا این موتر از شماست؟ در اینجا your یک possessive adjective است و قبل از car استفاده شده تا ملکیت و مالکیت بر ما نشان بده. Your car موتر شما. His از او بچه معنا میده. His از او بچه میگیم He lost his wallet. او بکسک جیبی خود را گم کرد. His در اینجا possessive adjective است و قبل از wallet که یک اسم است استفاده شده. His wallet بکسک جیبی از او و میگیم his house, his car, his marker, his book. It's از او حیوان یا بیجان معنا میده. It's از او حیوان یا بیجان میگیم the cat is cleaning its paw. خب در اینجا پشک میگه چی را پاک میکنه؟ پنجه های خود را پاک میکنه. ناخونهای خود را پاک میکنه. در اینجا its یک possessive adjective است. قبل از پا آمده و بر ما در اینجا possession یا ownership نشان میده. Her از او دختر معنا میده. Her از او دختر. Her car موتر او دختر. Her house خانه او دختر. Her marker مارکر او دختر. For example, she finished her homework. او کار خانگی خود را ختم کرد. او کار خانگی خود را خلاص کرد. در اینجا her یک possessive adjective است که قبل از homework آمده، قبل از اسم homework آمده و ملکیت و مالکیت بر ما نشان میده. Our از ما معنا میده. Our از ما. Our house, our car, our marker. For example, our family is going on vacation. خانواده ما به رخصتی میره. Our family خانواده ایمان. در اینجا our possessive adjective است که قبل از family استفاده شده و ملکیت و مالکیت بر ما نشان میده. و آخرین possessive adjective ما همچنان در لسان انگلیسی their می باشه. Their از آنها. Their dog is here. سگ آنها اینجاست. Their house خانه آنها. Their car موتر آنها. Their از آنها. Their dog سگ آنها. در اینجا their قبل از dog استفاده شده که dog یک اسم است و در اینجا their برای ما ملکیت یا مالکیت نشان میده. پس زمانی که میگیم my, your, his, its, her, our, their اینا در لسان انگلیسی possessive adjectives یا هم صفات ملکی هستند. اینا قبل از اسم استفاده میشن، ملکیت و مالکیت بر ما نشان میده. My از من معنا میده. My از من. My car, my house, my camera, my marker. Your
از شما معنا میده. Your از شما. Your marker, your room, your bed, your cupboard. His از او بچه معنا میده. His از او بچه. His marker, his house, his car. Its از او حیوان یا بیجان معنا میده. میگیم its paw, its tail, its fur. Her از او دختر معنا میده. Her bag, her car, her house. Our از ما معنا میده. Our camera, our marker, our class. Their از آنها معنا میده. Their house, their car, their room, etc. خب اینا در لسان انگلیسی possessive adjectives یا صفات ملکی هستند که ملکیت یا هم مالکیت بر ما نشان میدن. حالا بیاییم که فرق بین possessive adjectives و همچنان possessive pronouns را بیاموزیم. حالا بیاییم فرق بین possessive pronouns و possessive adjectives را بیاموزیم. Difference between possessive adjectives and possessive pronouns. خب در لسان انگلیسی possessive pronouns همیشه به جای اسم استفاده میشن و بر ما ملکیت و مالکیت نشان میدن. اما possessive adjectives اینا قبل از اسم استفاده میشن بر ما ملکیت و مالکیت نشان میدن. چون در لسان انگلیسی ما adjectives یا صفات همیشه استفاده میکنیم تا اسم ها را توصیف کنیم و pronouns یا ضمایر استفاده میکنیم به جای اسم تا از تکرار اسم ها جلوگیری کنیم. پس فرق اساسی بین possessive adjectives و possessive pronouns همی است که possessive adjectives اینها قبل از یک اسم استفاده میشن و ملکیت و مالکیت بر ما نشان میدن. possessive pronouns اینها به جای اسم در جملات استفاده میشن، ملکیت و مالکیت بر ما نشان میدن. possessive adjectives عبارتن از my, his, her, its, our, their, your می باشن که بعد از اینا همیشه یک اسم می آید. my car, his car, her car, its paw, our car, their car, your car. یعنی بعد از تمام اینا یک اسم استفاده شده. possessive pronouns mine, his, hers, its, ours, theirs, yours می باشن و اینا به جای اسم استفاده میشن. یعنی اینا را ما استفاده میکنیم به جای اسم تا از تکرار اسم ها چی کنیم؟ جلوگیری کنیم. به خاطر داشته باشید که ما میتونیم possessive adjectives و possessive pronouns من حیث subject و من حیث object در جملات استفاده کنیم. اما فرق اساسی اینا ای است که possessive adjectives قبل از یک اسم استفاده میشه و اسم توصیف میکنه، درباره اسم بیشتر معلومات میده. possessive pronouns اینا به جای اسم در جملات استفاده میشن و از تکرار اسم در جملات چی میکنن؟ جلوگیری میکنن. یعنی میتونیم بگوییم که my car موتر من، اما نمیتونیم بگوییم mine car، فقط میگیم mine از من. my car mine. یا میگیم his house، نمیتونیم بگوییم his house من حیث possessive pronoun، فقط میگیم his. her possessive adjective است. her house. hers possessive pronoun است. its possessive adjective است. its fur. اما its چی است؟ فقط یک possessive pronoun است. our possessive adjective است. our car. ours possessive pronoun است. their possessive adjective است. their car. theirs possessive pronoun است. your possessive adjective است. your car. yours که بعد از کدام اسم نمه possessive pronoun است. my mine. his his. her hers. its its. our ours. their theirs. your yours. پس فرق اساسی بین possessive adjectives و possessive pronouns همی است که possessive adjectives قبل از اسم استفاده میشن، ملکیت و مالکیت بر ما نشان میدن و possessive pronouns اینا به جای اسم در جملات استفاده میشن، ملکیت و مالکیت بر ما نشان میدن. به طور مثال میگیم This is your car. این موتر شماست. در اینجا your یک possessive adjective است چون قبل از اسم کار استفاده شده. Your car موتر شما. This car is yours. در اینجا yours یک possessive pronoun است چون به جای اسم کار استفاده شده. This is your car. این موتر شماست. This car is yours. این موتر از شماست. Yours car نمیگیم.
yours car اشتباه است. میگیم this car is yours. yours به جای اسم در جمله استفاده شده. your car, your possessive adjective. yours possessive pronoun. یا میگیم is this her house. آیا این خانه او دختر است. her در اینجا یک possessive adjective است چون قبل از اسم house استفاده شده. میگیم yes it's hers. yes it's hers. it's hers. در اینجا it's hers یعنی به این منظور که it is hers. بله این از او دختر است. یعنی is this her house. آیا این خانه او دختر است. her house. her در اینجا یک possessive adjective است قبل از اسم house آمده. در اینجا it's hers. hers یک possessive pronoun است به جای اسم house یا خانه استفاده شده. ملکیت و مالکیت بر ما نشان میدن. پس در اینجا confuse یا گیج نشین. خیلی خلاصه است. ما در لسان انگلیسی adjective صفات قبل از اسم استفاده میکنیم یعنی اسم ها را توصیف میکنیم. اما pronouns ضمایر در لسان انگلیسی به جای اسم ها استفاده میشن و از تکرار اسم ها جلوگیری میکنن. این شکل در اینجا میگیم که possessive adjectives چون تمام اینا صفات هستن اینا قبل از اسم استفاده میشن اسم ها را توصیف میکنن و possessive pronouns اینا به جای اسم ها میآین و از تکرار اسم ها جلوگیری میکنن. خب دوستان عزیز این هم ویدئویمان درباره possessive adjectives یا هم صفات ملکی. این اولین نوع از adjective یا صفت بود. البته ما در ویدیوهای بعدی اقسام دیگری از صفات را نیز خواهیم آموخت. پس اگر تا حال چانل ما را سابسکرایب نکردین چانل ما را سابسکرایب کنین چون ما به حمایتتان نیاز داریم و شما میتونین توسط سابسکرایب کردن چانل ما توسط شیر کردن ویدیوهایمان و همچنان لایک کردن ویدیوهایمان از ما حمایت کنین. و اگر سوال دارین درباره parts of speech درباره pronouns درباره nouns یا درباره adjectives شما میتونید سوالتان را در بخش کامنت بگذارین. ما با زودترین فرصت سوال شما را در یکی از ویدیوها پاسخ خواهیم داد. این هم ویدیویمان درباره possessive adjectives صفات ملکی. امید که از این ویدیو چیز آموخته باشین. تا ویدیوی بعدی الله حافظ.